درود بینندگان عزیز، شما برنامه اخباری آزادی را تماشا دارید. زرانگیز نوروز شو هم همراهتون در این برنامه. امروز 21 فوریه است و ما سر این موضوع ها صحبت میکنیم. تغییرات کادری در وزارت معارف، وزیری که رفتن آموزگاران را فاجعه نمیدانست برکنار شد. احتمال مناقشه بین روسیه و اوکراین نگرانی ها از افزایش ملتگرایی و تندگرایی در اوکراین را زیاد کرده است. ما خود را ملتگرای اوکراینی می شماریم و باید دانست که ملتگرایان راستگرای اوکراین از راستگرایان اروپا و امریکا بسیار فرق می کنند. و یک مرکز تحقیقاتی میگوید قاسم رهبر، وزیر سابق و رئیس پیشین ولایت سوخت در یک بانک شویتساریا تقریبا 10 میلیون جمع کرده است. محمد یوسف امامزاده، وزیر اکنون سابق معارف، چند روز بعد از یک بیانیه بحث برانگیزش درباره ترک کسب کردن آموزگاران از مقامش سبکدوش شد. به جای او که همگی 2 سال در این وظیفه کار کرد، رحیم جان سعیدزاده وزیر معارف تاجیکستان تعیین شد. محمد یوسف امامزاده را برای نظرهایش درباره رفتن آموزگاران از کار و خسکی نامیدن موضوع جلب جوانان به مارشروفکا سخت تنقید کرده بودند. مولا رجب یوسفی گزارش می‌دهد. مراسم معرفی وزیر نو معارف و علم تاجیکستان امروز 21 فوریه در بنای وزارت معارف و علم برگزار شد. قاهر رسولزاده نخست وزیر تاجیکستان و امام علی نصرالدین زاده یاردمچی پرزیدنت در امور رابطه با جامعه برای معرفی وزیر نو به بنای وزارت معارف آمده بودند. همصحبتان ما در وزارت معارف و علم گفتند محمد یوسف امامزاده با سبب به کار دیگر گذشتن از مقام وزیر معارف و علم برکنار شده است. رحیم جان سعیدزاده وزیر نو معارف تاجیکستان تاکنون مدیر فیلیال دانشگاه ملی تحقیقاتی تکنولوژی مسکو در شهر دوشنبه بود. وزیر نو معارف تاجیکستان بعد بیرون شدن از جلسه نخواست با رادیو آزادی صحبت کند. او با سبب یک جلسه در اکادمی ملی علم ها تالار وزارت را ترک کرد. بر اساس تغییرات های نو کادری هر 3 معاون وزیر معارف از مقامشان برکنار شدند. محمد یوسف امامزاده همکنون سابق وزیر معارف تاجیکستان 63 سال دارد و از سال 2020 تا این دم در وظیفه وزیر معارف کار میکرد. او پیش از این رکتور دانشگاه ملی تاجیکستان بود. برکناری محمد یوسف امامزاده دقیقاً بعد از 3 ماه انتقاد تند رئیس جمهور امام علی رحمان از وضع معارف در کشور صورت میگیرد. امام علی رحمان ضمن ارائه پیام به مجلس عالی در ماه دکمبر سال گذشته از وضع معارف به شدت انتقاد کرد و از جمله گفت که دانشگاه‌های تاجیکستان تنها کاغذ می‌دهند. نام محمد یوسف امامزاده تا کنون در رابطه با چند اظهارات بحث برانگیزش ورد زبان حال شده بود. از جمله وزیر همکنون سابق معارف تاجیکستان سال گذشته بحث مارشروفکا را یک بحث خسکی نامید و همچنین گفت که ترک ساحه کردن آموزگاران یک روند معمولی است. کارشناسان سبب برکناری وزیر معارف را چنین شرح می‌دهند. Президент ждал каких-то прорывных. شاید رئیس جمهور برای برطرف کردن کمبودهای ساحت تغییرات‌های نو را منتظر بود، ولی آنها از جانب سابق وزیر پیشنهاد نشدند. شاید وزیر نو پیشنهادهای نو کند و شاید هم نکند. این را پیش بینی کردن دشوار است. امیدواریم که وزیر نو چیزی پیشنهاد کند که ما در حیرت افتیم، ولی میتواند یا نه سوال کلانی است. Каждый раз большой вопрос. هرچند سبب برکناری محمد یوسف امامزاده گذشتن به وظیفه دیگر باشد، اما تاکنون وظیفه نوی محمد یوسف امامزاده معلوم نیست. مولا رجب یوسفی، نگار فضل‌الدین، آزادی، دوشنبه. امروز همچنین بر اساس فرمان امام علی رحمان، رهبر و معاونان چند نهاد دیگر هم از مقام برکنار شدند. بر اساس این تغییرات کادری، رحمان علی رحیمزاده برادر رمضان رحیمزاده وزیر کارهای داخلی تاجیکستان صاحب منصب نو شد. او را معاون مدیر آژانس مبارزه با قاچاق مواد مخدر تعیین کردند. مرکز پژوهش فساد و جنایت‌های سازمان یافته یا OCCRP حساب بانکی یک مقامدار تاجیک را پیدا کرده است که در بانک شویتساریا بیش از 9 میلیون دلار داشته است. این سازمان که تحقیقات ژورنالیستی انجام می‌دهد گفته است بر اساس سندهای دسترس شده از یک بانک شویتساریا قاسم رهبر، رئیس پیشین ولایت سوخت و وزیر سابق کشاورزی سال 2004 در شویتساریا حساب بانکی باز کرده است. آن زمان او رئیس ولایت سوخت بود. همکارم مومین احمدی با این تحقیقات شناس شد و حالا در استودیو با ماست. مومین، آیا معلوم است که این پولها از کدام راه به دست آمدند؟
سلام. اول اینکه بر اساس قانون‌های تاجیکستان هیچ مقامدار حقی باز کردن حساب در بانک خارجی را ندارد. به نوشته مرکز پژوهش فساد و جنایت‌های سازمان یافته در حساب بانکی او بیشتر از 8 میلیون فرانک شویتزری به حساب حاضره برابر به بیش از 9 میلیون و 641 هزار دلار آمریکایی بوده است. واقعا معلوم نیست که این منصبدار دولتی این مقدار پول رو از کجا به دست آورده است. یک کاربر رادیو آزادی در اینستاگرام نوشته است که اگر او 5000 سامانی معاش کلانترین در تاجیکستان رو هم گرفته باشد بیش از 100 سال باید کار کند تا اینقدر پول جمع کند. پژوهشگران OCCRP قاسم رهبر را همپیمان پرزیدنت امامعلی رحمان توصیف کردند که یک مدت تجارت پخته و منبع اساسی اسعار خارجی را زیر نظارت داشته است. مومین، نظر خود قاسم رهبر به این تحقیقات چی باشد؟ زرانگیز تلاش‌های همکاران ما برای دریافت نظر قاسم رهبر تا این زمان بی‌نتیجه بود. حالا او رئیس ناحیه حصار است. همکاران ما به حکومت ناحیه حصار رفتند ولی دستگاه رئیس ناحیه گفتند که او در اتاق کاریش نیست. به زنگ‌های به تکرار ما نیز پاسخ ندادند و در حکومت شهر حصار گفتند که این موضوع را شرح دادن نمی‌توانند چون به کار قاسم رهبر در حکومت حصار ربط ندارد. اما این موضوع در میان کاربران رادیو آزادی بحث برپا کرده. یک کارگر بدون ذکر نامش در سامانه ما نوشته است که تصور کنید که این فرد فقط یک منصبدار دوم یا سوم درجه است. منصبدارانی از این بالاتر چقدر مبلغ داشته باشند؟ کاربران دیگر گفتند که قاسم رهبر در قیاس با دیگر رهبران یک ماهیچه است. انیس یک کاربر نوشته است که اگر پول نهنگ ها را در بانک های خارجی پیدا کنند شاید به میلیاردها دلار میرسد. خب مومین، درباره مرکز پژوهش فساد و جنایت‌های سازمان یافته یا OCCRP به بینندگان بیشتر میگفتی. این چی سازمان است؟ زرانگیز این سازمان که در اروپا قرارگاه دارد نه تنها منصبداران تاجیک بلکه از همه گوشه دنیا اعمال مقامدارانی را که به قول سازمان از راه نادرست پول می‌یابند پیدا و نشر می‌کند. این سازمان با شرکت ژورنالیستان قوی را از سراسر دنیا در موضوعهای فسادکاری جمع می‌آورد و مقامداران و نزدیکان آنها که به فساد دست دارند تحقیقات انجام می‌دهد. در گذشته این مرکز درباره شرکت فراز که به یکی از دامادهای پرزیدنت تاجیکستان منسوب است تحقیقات انجام داده بود. تشکر همکارم مومین احمدی درباره آشکار شدن حساب بانکی قاسم رهبر رئیس فعلی ناحیه حصار در یکی از بانک‌های شویتزریا صحبت می‌کرد. با اوج گرفتن تنش‌ها بین روسیه و اوکراین و شدت گرفتن مناقشه، تعدادی از مردم اوکراین به آموختن شیوه‌های جنگ آغاز کردند. در این میان نگرانی از آن زیاد است که بعضی از آنها را نه مربیان ارتش بلکه واحدهای نیمه مسلح ملت‌گرایان اوکراین تمرین می‌دهند که دیگر قوم و ملت‌ها در داخل هم از آنها می‌ترسند. گزارش صدای آمریکا را در این باره همکار ما طاهری سفر تقدیم می‌کند. با بیشتر شدن سر و صدا درباره احتمال جنگ با روسیه، غیر نظامیان اوکراین هر روز استراحت شیوه‌های نبرد را می‌آموزند. در اینجا در یک پایگاه رها شده شوروی در کنار کیف به زنان و دختران تیراندازی در شرایط جنگ در شهر را یاد می‌دهند. مناسبت آرامانه دارند. در صورت ضرورت ما به محافظت کشورمان برمیگردیم. همه ما کار میکنیم ولی بینید که روز استراحت اینجا آمدیم. تمرین‌های نظامی را نه ارتش اوکراین بلکه بتالیون آزاف، یک واحد نظامی تشکیل کرده است که در جنگ در شرق کشور از فعالترین ها بود. بتالیون را برای ملت‌گرایی و موضع‌گیری فاشیستیش تنقید می‌کنند. حالا این سازمان با تشکیل حزب جبهه ملی به صحنه سیاست قدم گذاشته است. رهبرانش میگویند نه ملت‌گرای اشدی و یا افراطی بلکه وطن پرستانی زمان جنگ هستند. Мы себя позиционируем как украинские националисты. ما خود را ملت‌گرای اوکراینی می‌شماریم و باید دانست که ملت‌گرایان راستگرای اوکراین از راستگرایان اروپا و امریکا بسیار فرق می‌کنند. اولویت‌ها و مشکلات ما کاملاً دیگر است. یک مشکل اساسی که باید حل کنیم جنگ با روسیه است. Безусловно, это
война с Российской Федерацией. برای جامعه بزرگ یهودیان در اوکراین که در شهر دنیپر زندگی می‌کنند، ظهور راستگرایان افراطی در سال 2013 و زمان تظاهرات‌های عمومی نگران کننده بود. با آرام شدن کشور و آمدن رهبران نو، این نگرانی‌ها از ملت‌گرایان اشدی فرو نشست. ما باور داریم که این یک بخش بزرگ فضای سیاسی نیست. همدیگر فهمی مردمی با احساسات بسیار خوب زیاد است و رفاقت و مدارات در اوکراین بسیار قوی است. رسانه‌های روسیه این گروه‌های راستگرای افراطی را همچون بخش اصلی فضای سیاسی اوکراین جلوه می‌دهند، ولی ائتلاف چنین احزاب در انتخابات گذشته به پارلمان اوکراین راه نیافت. تعداد مردمی طرفدار حرکت‌های راست افراطی بسیار کم است. در پارلمان اوکراین یگان حزب راست افراطی نیست. نظرسنجی‌های اخیر نشان دادند که مردم آنها را زیاد طرفداری نمی‌کنند. آنچه که ما می‌بینیم گروه‌های خرد راستگرای افراطی در جامعه هستند که به باور من در هر کشور دموکراتی می‌بینید. با باقی ماندن احتمال جنگ وسیع مقیاس، بعضی‌ها نگرانند که این روند به ملت‌گرایان اوکراین از جمله به افراطگرایان اشدی آن بال پرواز می‌دهد. مشکل در یک مکتب کهنه ناحیه همدانی که رادیوی آزادی از حال ناگوارش گزارش داده بود در تقریبا 2 روز حل شده است. اکنون خوانندگانی که در صنفخانه‌های خطرناک و قریب به میز و کرسی تحصیل می‌کردند در جای امن و بهتر تحصیل دارند. رسانه‌ای شدن حالی‌زار مکتب رقم 7 باعث شد که مقامات به مکتب‌های دیگری کهنه و ویرانه ناحیه همدانی هم توجه و به تعمیر آنها شروع کنند. محمود جان رحمتزاده که دوباره از این مکتب دیدن کرد موضوع را شرح می‌دهد. حکومت ناحیه مومن‌آباد اعتراف کرد که بعد گزارش رادیوی آزادی مسئولین 2 شبانه روز خواب نکرده کمبودی را در مکتب شماره 7 اصلاح کردند. رادیوی آزادی روز 18 ینور از بینای صدموی مکتب و میز و کرسی‌های شکسته و کارناشیان آن گزارش آماده کرده بود. رئیس ناحیه مومن‌آباد گفت که بعد گزارش کمبودی را اصلاح کرده می‌شده است. دست سوتکا قطعی مدیر شعبه معاون ساحه ایدئولوژی خوب نکرده کمبودی را برطرف کردم. میشه دست کو. در مکتب رقم 7 زیاده از 800 شاگرد تحصیل می‌کنند. شاگردان این مکتب گفته بودند که در 3 میز تا 13 شاگرد نشسته درس می‌خوانند. این گزارش توانست کمبودی را اصلاح و پای وزیر معارف و علم جمهوری را به این مکتب بکشاند. 10 روز پیش وزیر معارف و علم جمهوری تاجیکستان شخصا از همون مؤسسه دیدن نمودند. مکتبایی که ساخته میشوند به نقشه گرفته شدگی است. مکتب 5، مکتب 7، مکتب 37، مکتب 10 همیار همون شخصا وزیر قطعی دیدیم. مکتب رقم 7 2 بنا دارد. سیمخانه‌های بینای صدموی را سالهای 50 و بینای تعمیر شده را سالهای 70 عصر گذشته ساخته‌اند. خوانندگان صنف‌های ابتدایی مکتب در 4 حجره بیمارستان دهه جای داده شده‌اند. با وجود این همه مشکل، مدیر معارف ناحیه کمبودی جای داشته را نمیخواست اعتراف کند. اما رئیس ناحیه گفت که خوب شد که یک گزارش بهانه شد تا دیگر مکتب‌ها بازسازی و تعمیر شوند. من گفتم که انا خوب شد که محمود جان همینجا را رفت دید. شما 2 روز 3 روز خواب نکردین، پرابلم‌ها را برطرف کردین. ناحیه مومن‌آباد بلندکوه بوده در 230 کیلومتری شهر دوشنبه جایگیر است. حالا در این ناحیه 65 مؤسسه تحصیلات عمومی به قید گرفته شده است. مسئولان معارف ناحیه هم گفتند که از این 65 مؤسسه 4 تای آن صدموی است. لطفیه شریفزاده گفت که این کمبودی‌ها را آهسته آهسته با کمک صاحبکاران و مبلغ‌های علاوه‌ای بودجه اصلاح خواهند کرد. محمود جان رحمتزاده، آزادی، مومن‌آباد. بینندگان عزیز، در همین ثانیه ها برنامه اخباری آزادی را به پایان میبریم. از همراهیتان شادیم و خبر و گزارش های دیگر را در سامانه رادیوی آزادی زیر نشانی www.azadi.org بخوانید. خدا نگهدار و برای کار به شما.